ایردراپ بلوم رسما تموم شد. بلوم اسنپ شات خودش رو اعلام کرده و الان باید توکنومیکس خودش رو منتشر بکنه. بعد از انتشار توکنومیکس صرافی‌های لیست کننده مشخص میشن و در نهایت تاریخ دقیق لیستینگ اعلام میشه. تو این ویدیو در مورد همین این مسائل صحبت میکنیم. یه سری هم به قیمت توکن بلوم توی بازار پیش عرضه میزنیم و با توجه به پیش بینی چند تا مرجع معتبر یک حدود قیمت توکن بلوم بررسی میکنیم و ببینیم که بلوم احتمالاً در روز عرضه با چه قیمت لیست میشه. سلام، من سیاوشم، به ایردراپ شو خیلی خوش اومدید. همونطور که گفتم بلوم به صورت رسمی به پایان رسید. فاز ماینینگش که تمام شده، اسنپ شات خودش هم همین چند روز پیش اعلام کرد. آخرین خبری که گذاشته شده همین هست. اینجا خودش داره میگه که مرحله بعدی انتشار توکنومیکس هست. باید ببینیم که حالا این اتفاق که اینجا خودش ذکر شده که around next week، یعنی در طی هفته آینده ما منتظر انتشار توکنومیکس هستیم و بلوم باید به یک سری از سوالات جواب بده. مثلا سوالاتی مثل چی؟ مثل اینکه توتال سپلای بلوم چقدره، یعنی کل تعداد توکن هایی که بلوم میخواد لیست کنه چقدره. از این تعداد سیرکولیتینگ سپلای چقدره، یعنی اون توکن هایی که قرار روز عرضه منتشر بشن چند تاست. بعد چه تعداد توکنی قفل میخواد بشه. آیا اصلا توکن قفل میشه؟ آیا تیم خود بلوم، بالاخره این تیمی که دارن روی اپلیکیشن بلوم کار کردن، روی ربات بلوم کار کردن، آیا چیزی به اینها میرسه؟ چه تعداد توکن به صرافی هایی که قرار بلوم توی اونها لیست بشه، چه تعداد توکن به اونها میرسه؟ بعدم اینکه آیا حذف صفر داریم، یعنی تعداد توکن های ما کاهش پیدا میکنه یا خیر. یک مطلبی که من پیدا کردم در داخل سایت بیترو هست. اینجا ذکر شده که احتمالاً نسبت توزیع توکن 1/3.33 است، به ازای هر 3.33 امتیاز بلومی که شما در جریان بازی دارید و به دست آوردید، به ازای اون یک توکن بلوم در نهایت به شما داده خواهد شد. اگر شما 330,000 تا امتیاز بلوم در جریان بازی داشته باشید، در نهایت 100,000 تا توکن بلوم بازی به شما اهدا میکنه. اگر این نسبت 1/33 درست باشه، باز میگم این فعلا یه چیز رسمی نیست. حالا بعد ببینیم که بلوم توکنومیکس خودش رو اعلام بکنه، ببینیم که به صورت رسمی در مورد نسبت توزیع توکن و حذف صفر رو این مسائل بلوم به صورت رسمی بیان میکنه. برای اینکه شما وضعیت خودتون رو بررسی کنید، تو همین صفحه اول اینجا این گزینه امای الیجیبل، این رو شما تو صفحه اول اکانت خودتون میبینید. ما روی این امای الیجیبل کلیک میکنیم، میایم اینجا میزنیم روی این دکمه چک ایف یو آر این. ما در مورد این صحبت کردیم که چه کار بکنید که این شرایط رو داشته باشید. روی اینها بیشتر بلوم تأکیدش روی این مورد پایانی بود، روی این پست سایبل چک. اگه خاطرتون باشه بلوم حتی فرم تجدید نظرخواهی هم گذاشت که ما تو ویدیوهای قبلی در مورد نحوه تکمیل و ارسال اون فرم هم به صورت مفصل صحبت کردیم. بیشتر بلوم تأکیدش گفتم روی این مورد آخر هست. الان توی مراجع رسمی خودش هم گفته اگر این تیکه آخر رو با وجود اینکه شما فرم رو تکمیل کردید و ارسال کردید و هنوز این تیکه آخر رو دریافت نکردید، دیگه شانسی برای شرکت توی لیستینگ و دریافت توکن ها ندارید. یعنی منظورش اینه که ما مدارکتون رو کامل بررسی کردیم و به این نتیجه رسیدیم که شما حتما سایبیل بودید، یعنی یک کاری انجام دادید که ربات بلوم شما رو به عنوان سایبیل تشخیص داده و دیگه بیشتر از این ما نمیتونیم کاری بکنیم و شما شرایط شرکت توی لیستینگ و توزیع توکن ها رو ندارید. قبلا هم گفته بودیم بلوم تبدیل شده به یک صرافی غیر متمرکز. الان ما اگه بیایم تو قسمت توکن میبینیم که علاوه بر خیلی از میم کوین ها، چون بیشتر میم کوین ها رو میشه از طریق بلوم معامله کرد، حتی دارید میبینید که توکن های اصلی مثلا تتر هم شما از طریق بلوم میتونید معامله کنید. اینجا الان تتر کاملا مشخصه. دیگه خیلی از میم کوین های دیگه اینجا هست، مثلا نات کوین، مثل همستر، مثل بیبی دوج، عملا تبدیل شده به یک صرافی غیر متمرکز. حالا یه سری بزنیم به بحث قیمت، ببینیم که میتونیم پیش بینی کنیم که بلوم با چه قیمتی قرار لیست بشه. یکیشون سایت gate.io هست. این الان قیمتش توکن بلوم در بازار پیش عرضه صرافی gate.io هست. میبینید که قیمت به صورت لایو داره تغییر میکنه. این قیمت الان نسبت دیروز ببینید کاهشی است و الان اینجا هم شما میتونید تغییرات قیمتی رو من گذاشتم روی یک هفته گذشته. ببینید
حتی توی یک هفته گذشته چه تغییرات قیمتی خیلی شدیدی رو داشتیم. 14,000 دلار شروع شده، قیمت حتی تا حدود 200 دلار رفته بالا، بعد با یک ریزش تقریبا شدید کاملا روی نمودار مشخصه دیگه، کندلا رو دارید میبینید، الان رسیده به حدود 2/10,000 دلار. سایت کوین کودکس هم قیمت توکن بلوم تو بازار پیش عرضه رو زده، Gate.io 2/10,000 دلار بود، این 8/10,000 دلار هست. ببینید یعنی حتی قیمت توکن بلوم توی بازار پیش عرضه توی دو تا مرجع مختلف دو تا قیمت متفاوت دارن. حتی بحث پیش بینی قیمتی داره، مثلا پیش بینی قیمتی برای 5 روز آینده رو مشخص کرده 6/10,000، برای یک ماه آینده باز هم همون 6/10,000 هست. بعد اینجا حالا اومده یه سری پیش بینی و تحلیل های ارائه کرده و حتی اینجا اومده یک فضای رو گذاشته برای پیش بینی. یعنی شما اینجا یک رقمی رو میتونید اعلام بکنید و بگید که من چقدر میخوام توکن خودم رو هولد کنم و به ازای نگهداری این مقدار دلار از توکن بلوم به مدت اینقدر چه مقدار سود میتونم به دست بیارم. باز من تاکید میکنم اولا یک پیش بینی، بعدم اینکه اینجا الان بازار پیش عرضه است، چون توکن بلوم هنوز لیستینگش انجام نشده. گفتیم که ما هنوز تعداد توکن ها رو نمیدونیم، نحوه توزیع توکن رو نمیدونیم، هنوز تکلیف صرافی ها مشخص نشده. بنابراین اگر میخواید وارد این فضا بشید با ریسک خودتون هست و مسئولیت 0 تا 100 به عهده خودتونه. اینجا به صورت مثال اگر من تو این قسمت اینوستمنت به صورت میانگین من اگر بزنم $100 و میگه حالا شما این $100 توکن بلوم رو تا چه تاریخی میخواید نگهداری کنید، مثلا من میزنم تا 26/9/2025، یعنی تا حدوداً مثلا 3 ماه و نیم آینده. چقدر گیرم میاد؟ شما حدوداً $31 سود به دست میارید. شما $100 توکن بلوم بخرید تا حدوداً 3 ماه 3 ماه و نیم هم این رو نگهداری بکنید، $31 سود به دست میارید. این Gate.io در زمینه پیش بینی قیمتی چه سناریوهایی رو مطرح کرده که میبینید توی بازه‌های زمانی مختلف از 2025 تا 2030 دیگه اون میره روی پیش بینی بازه‌های بلند مدت، قیمت‌های مختلفی رو اینجا شما میبینید. توی این قسمت الان داریم میبینید برای 2025 که مد نظر ماست میگه قیمتمون احتمالاً یک چیزی بین 2021 و 2023 هست. مثلا یکی هم کوین گبار هست، سایت کوین گبار، اینم سایت معتبری هست و مطالب و مقالات خوبی رو مینویسه. کوین گبار هم پیش بینی که در مورد قیمت توکن بلوم داره ارائه میده تقریبا شبیه همون Gate.io هست. 201 و 203 هست، یعنی قیمت یه چیزی تو این محدوده خواهد بود. اگر ما یک رشد قیمتی در انتظار توکن بلوم باشه، قیمتش در نهایت به توی بازه کوتاه مدت یعنی همین 2025 قیمتش به حدود 2/10,000 دلار تا 3/10,000 دلار خواهد رسید. این قسمت پایین ببینید 202 و 203. بازم دارم میگم تا زمانی که بلوم توکنومیکس خودش رو منتشر نکنه و تکلیف تعداد توکن ها، نحوه توزیع توکن ها، حذف صفر، اینا تکلیفش مشخص نشه، واقعا نمیشه در مورد قیمت توکن صحبت کرد. حالا اینها یک پیش بینی که داره مطرح میشه. قیمت توکن رو هم که توی بازار پیش عرضه دیدیم. یه بررسی هم بکنیم در مورد صرافی های لیست کننده. بلوم توی وبسایت رسمی خودش یک بیانیه کامل و مفصل منتشر کرده. اینجا داره اشاره میکنه که توکن بلوم در ربات بلوم و در صرافی های غیر متمرکز، در دیسنترالایز اکسچنج، توی صرافی های غیر متمرکز لیست میشه. خب میدونیم که قبل از اینکه این داستانا در مورد بلوم پیش بیاد، همین برکناری و بازداشت آقای ولادیمیر اسمرکیس مدیر ارشدش، اکثر صرافی های بزرگ داشتن با بلوم همکاری میکردن تا بایننس لب جزء سرمایه‌گذاران اولیه و اصلی پروژه بلوم بود و تقریبا ما مطمئن بودیم که بلوم توی بایننس لیست میشه. بعد از این داستانایی که پیش اومد دیگه تقریبا اکثر صرافی بزرگ کار خودشون رو با بلوم متوقف کردن و دیگه الان هیچ صحبتی در مورد بلوم نمیکنن و میبینید که بلوم توی بیانیه‌اش داره اعلام میکنه که توکن بلوم
در ربات بلوم و در صرافی‌های غیر متمرکز لیست میشه و با توجه به اینکه الان در حال حاضر بلوم یک ربات تلگرامی هست و ما میدونیم که طبق قوانین جدید تلگرام رباتایی که توی تلگرام هستن فقط ملزم به لیست شدن در شبکه تون هستن، بنابراین این چیزی که بلوم داره میگه صرافی‌های غیر متمرکز یعنی صرافی‌های غیر متمرکزی که روی شبکه تونکیپر لیست شدن، مثلا مثل استونفی، مثل دداکس. حالا باید ببینیم که بجز این دوتا که حالا اینا خب معروف ترین هاشون هستن توی چه صرافی های دیگه منتشر میشه. باید صبر کنیم تا بلوم در مرحله بعدی توکنومیکس خودش رو منتشر کنه. بعد از انتشار توکنومیکس لیست دقیق صرافی های عرضه کننده مشخص میشه و در مرحله نهایی هم که با توجه به حالا تاریخی که صرافی ها اعلام میکنن تاریخ دقیق لیستینگ مشخص میشه و توکن های بلوم لیست میشه. خیلی ممنون که ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. خسته نباشید. خدا حافظ.